امروز میخوایم ساخت این جاروی جادوگری قابل انیمیت رو یاد بگیریم. برای ساختنش به سیم مفتول آلومینیوم، ابر نازک، لاتکس و رنگ آکریلیک احتیاج داریم. من سیم مفتولم رو به هم تابوندم. شما هم میتونید به هم بتابونیدش یا یه رشته سیم استفاده کنید. فرقی نمیکنه. سر و ته سیم چون تیزه و ابر رو میبره، با سنباده زدن نرمش میکنم. ابر رو به صورت رشته‌های باریک میبریم و برای چسبوندنش به سیم از لاتکس استفاده میکنیم. وقتی سرتاسر سیم رو خوب با ابر پوشوندیم، حالا سرتاسرش رو با لاتکس میپوشونیم. بعد به لاتکسمون رنگ آکریلیک قهوه‌ای اضافه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم. لاتکسی که درست کردم رو باید روی یه سطحی بریزم و بذارم خشک بشه. برای همین یه چارچوب به اندازه سیم مفتول براش درست میکنم. اون رو خوب محکم میکنم و بعد لاتکسم رو میریزم داخلش و سعی میکنم تا اونجا که ممکنه سطحش رو صاف کنم. بعد هم میذارم تا کامل خشک بشه. حالا با سیم مفتول‌های باریک چوب جارومون رو درست میکنیم. میتونیم از روی طرحمون سایزش رو در بیاریم و به اندازه مورد نیازمون ببریم. دور جارومون هم یه پارچه‌ای بسته میشه که میتونیم یه تیکه از ابر نازکی که داریم رو کامل به لاتکس آغشته کنیم و بذاریم خشک بشه. وقتی لاتکسمون خشک شد، از روی سطح جداش میکنیم. بعد هم به سیم مفتولمون میچسبونیمش. از اونجایی که سطح سیم مفتولمون لاتکسیه و لاتکس خودش یه نوع چسبه و به راحتی هم به خودش میچسبه، دیگه احتیاجی نیست بهش چسب بزنیم. دو طرفش رو خوب به هم محکم میکنیم. اضافاتش رو با قیچی میبریم. میتونیم طبق طرحی که کشیدیم بهش شکل بدیم. سیم‌های نازکی که بریدیم رو مرتب می‌کنیم و چند تا با لاتکس به هم وصل می‌کنیم. بعد هم به دسته جارو وصلشون می‌کنیم.
برای محکم‌تر شدنشون اونها رو با سیم مفتول به دسته جارو میبندیم. این کار رو تا پر شدن جارو ادامه میدیم. هر بار هم با لاتکس و سیم مفتول محکمشون میکنیم. بعد هم ابر لاتکسیمون رو به این قسمت میچسبونیم. در آخر هم با دست به سیم هامون شکل میدیم تا شبیه جاروی جادوگری بشه. میتونیم پایینش رو هم با قیچی بهش شکل بدیم. اینم از جاروی جادوگری قابل انیمیتمون.